خانم ها، آقایان، سروران گرامی، روز و روزگارتان به نیکی. همان گونه که مستحضر هستید، در اردیبهشت و شهریور روز مهر ماه 3747 زرتشتی برابر با 28 و 29 شهریور ماه 1388 خورشیدی همایشی تحت عنوان آسیب شناسی، پویایی و نگهداری سنت‌ها در محل تالار ماهیار اردشیر قاسم آباد یزد برگزار شد که بسیاری از فرهیختگان و پژوهشگران زرتشتی در آن شرکت نمودند. در این راستا امروز خدمت آقای موبد دکتر اردشیر خورشیدیان، فرنشین محترم انجمن موبدان تهران رسیدیم تا به بررسی و کنکاش این همایش سراسری و مهم جامعه زرتشتی بپردازیم. جناب آقای دکتر، با درود و سپاس از باشندگی سبزتون، خواهشمندم بفرمایید که چه نهادها و انجمن‌هایی در برپایی این همایش تلاش نمودند و با انجمن موبدان تهران همازور بودند. به نام و یاری اقوامزدا، با سپاسگزاری از جناب عالی که این برنامه رو تهیه دیدید که این همایش بزرگی که تشکیل شده بود در حقیقت یک شکل دقیق‌تر و ریزبین‌تری پیدا بکنه راجع به سنت‌ها، آداب‌ها و پویایی و نگهداری و آسیب شناسی اون که همه اینها به نظر من هر بخشیش خودش یک همایشی لازم داره و لازم هستش که انجمن موبدان در اون نقش فعال داشته باشه. از حدود 6 ماه پیش این اندیشه در افرادی که در رؤسای انجمن قاسم آباد یزد هستند، جناب مابندی در حقیقت این پیشنهاد رو کردن که این کار رو انجام بدن. قبل از اون کلاس‌هایی داشتیم در ارتباط با سنت‌های زرتشتی و لزوم نگهداری اونها، چرا که هر ملتی به زبان و سنت و فرهنگش زنده است و اگر سنت و فرهنگ رو از دست داد یواش یواش خودش هم به دقیقت تعلیل میره. این بود که این اندیشه یواش یواش در بسیاری از افراد شکل گرفته بود و ایشون این پیشنهاد دادن که میخواهند که در اونجا این کار رو بکنن در یزد. ما هم استقبال کردیم، جناب آقای موبد پدرام سروشپور رو مأمور کردیم که در حقیقت از طرف انجمن موبدان که با انجمن قاسم آباد همکاری بکنند و روی این همایش کار بشه که حدود 3 ماه تقریبا 3 ماه کار شد و این همایش در روزی که فرمودید 29 و 30 شهریور ماه 28 و 29 شهریور ماه در محل قاسم آباد یزد تشکیل شد. واقعا سپاسگزاری میکنیم چرا که انجمن قاسم آباد بسیار دقیق، بسیار واقعا با همت بسیار زیاد کار اجرایی رو که به عهده داشتن بسیار خوب انجام دادن. کار مینویش با ما بود. یه بخشی از امور مادیش هم ما به اصطلاح کمک کردیم. انجمن زرتشتیان تهران هم کمک مادی بسیاری کرد به این همایش و به هر حال با همبندی و همپیوندی انجمن قاسم آباد یزد، انجمن موبدان تهران و انجمن محترم قاسم آباد این کار در یزد به خوبی و خوشی انجام شد. البته پیش از اون تعداد زیادی مقالاتی رو همکیشان عزیز، پژوهشگران بسیار محترم و ارجمند فرستاده بودند که اونها رو هم مطالعه کرده بودیم و چون زمان کم بود قرار بر این شد که از بین اونها 12 تا یعنی 3 تا 4 ساعته در حقیقت برنامه همایش بود، 1 روز و نصف بود، بتوانند که 3 تا 4 تا در حقیقت 12 تا مقاله ارائه بشه و این کار هم شد. در بین اون برنامه ها هم بنده به عنوان رئیس انجمن موبدان و به عنوان کسی که مسئول هست و باید حتما وظیفه دارد که پاسخگوی رسمی در حقیقت پرسش های دینی و مذهبی و از جمله سنت ها و آداب و رسوم ما باشد از سوی انجمن موبدان، این بود که دیدگاه
خودم و دیدگاه انجمن موبدان رو اونجا به صورتهای گاهی اوقات خیلی تند چون زمان کم بود مجبور شدم که ارائه بدم، ولی واقعا هر چقدر این مجلس گرمتر میشد به اصطلاح و پیش میرفت احساس میشد که بحث خیلی خیلی عمیق و بسیار کارشناسی باید بررسی بشه و به این نیست که بنده یا هر پژوهشگر دیگری یک بحثی رو پیش بکشیم و به اصطلاح تمام نشده یا نیمبند به قول معروف تمامش کنیم که تقریبا اینجوری شد. به صورتی که بعد از اینکه این در حقیقت همایش تمام شد اینجوری مفهوم شد که خود آقای ماوندادی زنگ زدن و فرمودن که در حقیقت بیشتر فقط معرفی شد سنت ها و متاسفانه آسیب شناسی زیاد نشد و چگونگی پویایی دادن به اون و چگونگی در حقیقت نگهداری و نگهبانی از این سنت های بسیار ارزشمند زرتشتی در اینجا واقعا مطرح نشد. این بود که این جلسه در حقیقت شایسته تشکیل شده. امیدواریم که برای بهدینان بسیار موثر باشه و بتونیم که این در حقیقت همایشی که به این اسم آسیب شناسی، نگهداری و پویایی دادن به سنت هاست بحث